داریم میریم به سمت کوردختر. درجه هوا بالا رفت. چند درجه است؟ 28 درجه است و تقریبا گیاه هم داره هی کم و کمتر میشه. ساعت 20 دقیقه به 2 به محل کمپ رسیدیم. دیگه همه مشغول درست کردن غذا و آمادن که نهار رو بخوریم و انشالله بریم برای بازدید کوردختر. که سرش هستم بود؟ آره. خب یه قبل من بذار پیش یکی دیگه که خواست. من تعارف ندارم. حتی سیب زمینی دادم. دست دادم. کو؟ بچه از سوس هر کسی خودمون بره شما گردم میره.
خب اینم از آرامگاه گوردختر. با توجه به شکلش که خیلی شبیه آرامگاه کوروش کبیره، خیلی از باستانشناسا معتقدن که به اصطلاح این مربوط به همون دوره است، این دوره هخامنشیه. آفرین. لطف کردن بدون دریافت هزینه. ما ازشون خواهش کردیم که هزینه از ما بگیرید، گفتند که ما به هیچ وجه هزینه نمیگیریم. میهمان نوازی ایرانی ها رو ببینید در گوشه گوشه ایران. من میکروفون رو بهشون میدم خودشون رو معرفی کنن. در نهایت در واقع دوستان دیگه از این از جمع میزبانان ما رو میهمان میکنن به یک آواز و یک شعر ترکی. سلام به همه مهمانان عزیز از کلیه نقاط ایران کشور عزیزمان تشریف آوردید. سلام و خدمت شما. این جانب کیان اعظم فرهنگ بازنشسته از استان بوشهر افتخار میکنم که در جمع شما هستم. انشالله که خوش بگذرد. افتخاری دارید، محبتی دارید. ایمان اعظم روستای پشت پر جنب گوردختر. چو خوشم. دوستان میدونید آقای اعظم ما رو میخوام به چی مهمون کنن؟ حدس میتونید بزنید؟ رقص، موسیقی، غیر تو کمرم فراوونه. آی موقعی ما میبودند. خانم شما در چی بیارید؟ ماشاءالله ماشاءالله. آقای اعظم ما در خدمت شما هستیم. آقای اعظم طبق رسوم خودشون ما رو به تیر هوایی در واقع میهمان کردن و به افتخار ایشون سپاسگزارم. نمیدونم چقدر از این در واقع آداب و رسوم اقوام ایرانی میدونید و میدونید. ای کاش هممون جزئیات این آداب و رسوم رو بدونیم. خیلی زیباست. آقای اعظم سپاسگزاریم از شما. خاله کوثر ممنون. این شعرم میکنم احساس خودم.
خوشم انقدر خوشم زبون ازش قاصره ساقیا کاری کن امشب و یادم نره باده از نو بده هنوز حواسم به جاست اختیار دلم ساقی به دست شماست مستم کن جامون ببر بالا بزن به دست ما می پرستم کن تو عالم مستی امشب شب یلداست میزنم می پشت هم پیمونه امشب و جا خوش کنم تو کنج میخونه بی خیال قصه ها با می خوش و مستم انگاری امشب یکی غیر از خودم هستم لبریز کن جام رو هم پایه ساقی منم ساقی اگر یاری کنه تا صبح هم می میزنم شاید این افتخار نصیب هر کسی نشه ولی ما در آرامگاه کور دختر میزبان دختر خانم عزیزی بودیم برامون ویولون زدن خانم نوشین عزیز بله عزیزم شما امیدواریم ایشون را و من مطمئنم ایشون را سالهای آینده در قله افتخارات موسیقی ایران ببینیم و میبینیم به افتخار نوشین عزیز که برامون ویولون بزنن بچه‌ها به افتخار نوشین جشن کنیم خانم آقایان اگه میخواین یک شاد مشتی برنامه ریزی شده اجرا بشه هر که اهل رقصه بیاد میدون و در ضمن من خواننده نیستم هر چم که من یادم نیامد شما همکاری کنید بکنید تو کمرم فرامونه نمیدونم کجا بریزم همینجا اینجا میونه سبزم برنامه اون و عدو من دلم میخواد برقصم همینجا وای آدم میمیره